اگر یک طفل از اونها از دست میدادن چه یک عکس العمل نشان میدادن. دیگه امریکا یک کشور پرقدرت است که ما کدام نمیتونیم بالاش کدام اعتراض کنیم و کدام انتقامی بگیریم. فقط مسلمان هستیم، به خداوند خود سپردیم و خداوند سخت انتقام شهیدا را میگیرد. I do not anticipate there being issues of personal accountability to be had with respect to the August 29th airstrike. یقیناً برای ما بسیار نگران کننده است، به خاطر که یک شخص یا چند شخصی که هماهنگی کردن و همی حمله را انجام دادن، 10 عضو فامیل خود را معزز داریم که همیشه ما به نوع هر روز ما دیگه یاد کردن ما جگرخونی است درباره همین 10 عضو فامیل.